امپراتوری KFC بیشتر از 25,000 رستوران توی 146 کشور دنیا داره. اما چه حسی پیدا میکنید اگه بفهمید توی هیچ کدوم از شعبه های این امپراتوری نمیتونید طعم اصلی مرغ سوخاری رو بچشید؟ دستور پخت سری که شامل 11 نوع ادویه و سبزیجات و قدمتش برمیگرده به سال 1939. سپتامبر سال 1890 پسری به اسم هال دیوید ساندرز در شهر هنریویل ایالت ایندیانای آمریکا توی یه خانواده متوسط به دنیا اومد. توی 5 سالگی پدرش فوت میکنه و مادرش بزرگش میکنه. به همین خاطر مجبور میشه از همون بچگی کار کنه تا کمک خرج مادرش باشه. کارهای مختلفی تو سن نوجوانی و جوانی امتحان میکنه ولی توی هیچ کدومش موفق نمیشه. حتی ازدواجش هم ناموفق میشه. اما بعد از طلاقش یه غذاخوری توی یه پمپ بنزین بین راهی میزنه. اینقدر مرغای خوبی درست میکرد که راننده‌ها یه جوری تنظیم میکردن که بنزینشون رو توی اون پمپ بنزینی بزنن که ساندرز اونجا مرغ سوخاری میفروخت. این محبوبیت ساندرز باعث شده بود که بازار بقیه پمپ بنزینا کساد بشه. انقدر مشتری جذب کرده بود که صاحب یکی از پمپ بنزینا با چند نفر اسلحه به دست میریزن تو پمپ بنزینش تا ساندرز رو بکشن. ولی موفق نمیشن و تو این ماجرا یکی از کارمندای ساندرز کشته میشه و صاحب اون پمپ بنزین رقیب هم دستگیر میشه و پرتش میکنن تو زندان. کسب و کار ساندرز چند سال خوب پیش رفت و کلی سود کرد. زندگیش خوب بود تا اینکه یه اتفاق باعث میشه توی 65 سالگی با کلی ضرر و بدهی اعلام ورشکستگی کنه. اما چرا؟ دلیلش احداث یه اتوبان جدید بود که باعث شده بود تعداد کسایی که از جاده‌ای که پمپ بنزین ساندرز توی اون بود رد می‌شدن اینقدر کم بشه که درآمدش کلی کم شده بود. یه لحظه صبر کن. دقت کردی؟ توی سن 65 سالگی، یعنی وقتی که هر آدمی بازنشسته میشه، تازه ساندرز با کلی قرض قله اعلام ورشکستگی میکنه. اتفاقی که اگه برای یه نفر توی سن جوونی هم بیفته راحت نمیتونه جبرانش کنه. به روزی افتاده بود که مرغ درست میکرد، میبرد رستورانهای مختلف و نشونشون میداد، ازشون میخواست که بذارنش براشون مرغ سوخاری بپزن که همه ردش میکردن بره، تا اینکه یه آقایی به اسم پیت هارمن بعد از اینکه مرغش رو تست میکنه قبول میکنه باهاش همکاری کنه. بالاخره سال 1952 یه غذاخوری به اسم KFC Kentucky Fried Chicken درست میکنن. مردم انقدر دوست داشتن که سریع معروف شد و شعبه‌هاش یکی پس از دیگری بیشتر شد. ساندرز انقدر معروف شده بود که چهرهش با کت و شلوارش تبدیل میشه به نماد KFC. زندگیش از این رو به اون رو میشه. تا جایی که سال 1960 یعنی 8 سال بعد از باز کردن اولین شعبه، تعداد شعبه‌های KFC به 600 تا توی آمریکا و بقیه کشورها میرسه. سال 1969 یک گروه سرمایه‌گذاری ساندرز رو متقاعد میکنن که KFC رو به قیمت $2 میلیون بفروشه بهشون و یکی از شرطهای فروش این بود که چهره ساندرز به عنوان نماد KFC بمونه و سالانه درصدی از سود فروش KFC رو هم بگیره. مالکان جدید KFC بعد خرید متوجه میشن که مواد اولیه‌ای که ساندرز برای مرغ‌هاش به کار می‌برده خیلی گرون بوده و برای سود بیشتر اونو با مواد ارزان‌تر جایگزین می‌کنن. ساندرز از این کار خیلی ناراحت میشه و برای تلافی یه رستوران جدید به اسم همسرش باز کرد، چون از لحاظ قانونی اجازه نداشت به اسم خودش باز کنه. اسم رستوران رو هم گذاشت The Colonel Lady. مالکای KFC که خبردار شدن از ساندرز شکایت کردن. ساندرز که مطلع میشه اونم میره شکایت میکنه و به خاطر اینکه دستور پخت KFC رو در حالی که اسم و چهره ساندرز رو برندشون بود تغییر داده بودن، $1 میلیون خسارت ازشون میگیره. ساندرز سالها بعد فروختن KFC همچنان سخنگوی رسمی KFC باقی میمونه و بالاخره در سال 1980 فوت کرد. مردی که ما هیچ وقت نتونستیم طعم واقعی مرغ سوخاریاشو بچشیم. مردی که به ما یاد داد برای موفقیت هیچ وقت دیر نیست.
بعد از موفقیت ساندرز توی دادگاه قرار شد اسم رستوران تغییر کنه و اسمشو گذاشتن کلادیا ساندرز دینر هاوس که فعالیت خودشو بعد از مرگ ساندرز هم ادامه میده. بعد از فوت همسر ساندرز در سال 1996 اینقدر طعم مرغاشون خوب بود که با وجود اینکه در سال 1999 رستوران آتیش گرفت دوباره بازسازی شد و همچنان هم داره به فعالیت خودش ادامه میده. یعنی تنها جایی توی دنیا که شما میتونید طعم واقعی مرغ سوخاری با دستور پخت ساندرز رو بچشید.